بسم الله الرحمن الرحیم. در ترانزیشن مشکل هست؟ ترانزیشن انیمیشن؟ نه. به اسلاید شو. اسلاید شو کارش هست در ما سلایدی که آماده شده هست چی کنه؟ نمایش بده. اولش چی داریم؟ استارت اسلاید شو، نقطه آغازش هست بید فرام بگیریم. از آغاز چی میکنه؟ اسلاید شو میکنه برای ما. ببین از آغاز برای ما اسلاید شو میکنه. شارتکتش چیست؟ F5. فرام کردن اسلاید بعدیش هست شیفت F5 شارتکتش هست. خب ببینید رژیمه از اسلاید فعلی برات چی میکنه؟ اسلاید شو میکنه. پرزنت آنلاین اگر میخواستی رو پرزنت کنی بیرون قبلا کار کردیم میتونی رو پرزنت کنی توسط آفیس پرزنتیشن سروایس و کستم اسلاید شو یک اسلاید شوی دلخواه میسازی. اسلاید شوی دلخواه چه رقمی میگه؟ اول اسلاید به بازی اسلاید مختلف نوع میخواد نیو. خب کدام اسلاید آورده؟ مثلا میگی به اد میگی برش یا این اسلاید 4 به اد. این اسلاید ها به ترتیب میاد. یک قسمت میتونی بالا و پایین بسازشون، کلشون میتونی اد کنی، تمامش میتونی چی کنی؟ اد کنی. اما میخوای ترتیباتشون فرق کنند. اسلاید ABC که در اول سکتش اگر در چهارم باشه، اسلاید سوم در اخیر بره یا نباشه دیلیتش میکنی. این بالا میبره ای دیلیتش میکنی با این میره اوکی میگیرش شو میگیره چی میکنه؟ اسلاید شویتا آماده میتونه. ABC اول بوده، بعد دوم سوم خالی بود، چهارم باز ABC بوده و بعدیاش هم خالی. کاستم میتونید چندین نام سازی مختلف. ایدیت چیست؟ ایدیت میکنه برات در اسلاید میاد. در یک قسمت نام میتونی بالی بشوی، هر نام کماندی برش یک نام. ریموو پاکش میکنه کاپی یک نمونه برداشت ازش میکنه. این کاپی میادش ریموو از بین میبرش، ریموو بوش از بین و شو که همین شوی نمایش میده و پلوس هم که ست اپ اسلاید شو. اسلاید شو رو میخوای تنظیم کنی. خب اول شو تایپ نوشت چی هست؟ پرزنت باید سپیکر فول اسکرین. پرزنت شو همراه یک سپیکر چی؟ فول اسکرین باشه. حالت فول اسکرین، حالت نیمه اسکرین یا حالت ساده براوزت اد کیوسک فول اسکرین. هم براوز باشه هم یا حالتش دیگه دیدیم قبلا نه؟ این بروی حالتش توجه میگه F5 میدنی. ببین این به شکل ویندو هست، ترتیباتش به شکل ویندو هست. فول اسکرین نیست، یه تنظیمات داری برش. میتونی سلاید های تبینی شو کنیش یا حالت دیگه. این چی میگه؟ حالت ویندوت یا حالت اندیویژوال. بعد براوز، حالت براوز هست. اوکی میکنی برش F5. این حالت چیست؟ حالت براوزت هست. این تنظیمات نکردن دهش، فقط چه کردیم؟ انتخاب کردیم. خب هر کدام از تنظیمات داره بین در این قسمت به طور عمومی هستن. در این حالت قلم کار نمیده. خب ببین در این حالت قلم کار نمیده. در این حالت عمومی چیست؟ قلم کار میده. مثلا رنگ قلمی شکل میگیریم F5 میگی، اینجا رایت کلیک کن، میخوای نشانه گذاری کنی با این طرفشن مثلا قلم میگیری، ببین این نشانه گذاری میکنی برش در حالت چی؟ اما این سیو نمیشه. خب فقط در شروع که میخوای نشانه کنی در اینجا هست یا نیست، یا را میخوای نگاه کنی یا خیر. اینجا برات سوال میکنی این نشانه باشه یا نباشه. چی میگه؟ دیسکارد. اگه ضروری بود نگاهش میگه، این نبود دیسکارد میگه. استپ سلاید شو. loop continuously until escape. با ادامه دار چی کن؟ ادامه بتش، یعنی جریان داده برو الا اسکیپ کلیک نشده. اسکیپ یعنی بطن است، یه سی که گرفته یعنی بطن تا یکی پرس نشده چی کن؟ ادامه دار باشه اگر فعال بود. شو without narration. نریشن چرا میگه؟ نقل قول. نه بدون نریشن چی کن؟ نمایش بتشه.
without animation شوش کن، اما انیمیشن که بالای متنای ما بود او رو چی کن؟ نبرش. disable hardware graphic acceleration فعلا یک گرافیک هم نداره، اگر غیر فعال کنیم بیخی چی میشه؟ از بین میره. اوکی میکنیم برش پنجه بدم. حالا نه چرا؟ حالا گرافیکش نه، اما در اصل نباید نه. چرا؟ ما اینجا غیر فعالش کردیم. سیول هاردویر گرافیک اکسترالیشن. یه از هاردویر ما را به این قسمت ما از هاردویر بینیم ما چی داشتیم؟ حالا که اسلاید شوی که بر ما شو میکنه از چی هست؟ از هاردویر نیست ها؟ از اوپن جی ال هست. هاردویر ما هست. هیچ گرافیکش پایین است، شو کردن نمیتونست نه؟ اما هاردویر ما خاموش کردیم. او از چی میگیره؟ اوپن جی ال که مربوط خود سلاید شوی ما میشه. استپ سلاید شو این که غیر فعال باشه از خود گرافیک از چی میگیره؟ از خود پاورپاینت. یعنی از گرافیک خیلی پایین استفاده میکنن، از گرافیک خیلی پایین. بعد شو سلایدز اینجا پن کالر قلم نشانی هست و لیزر پوینتر اشارهگر مثلا به این رنگ میگیریم. اوکی زمان که شما اینجا مین راست کلیک میکنین این پوینتر آپشن لیزر پوینتر داریم اینجا ها. لیزر پوینتر رنگش چه رنگ باشه؟ باعث یک لیزر مجازی کار میکنه. دیگه در قسمت ما چی داریم؟ هایلایتر داریم، روشنی کن. میخوایی قسمت تا هایلایت کنی هایلایت میشه برای پن از رنگ و خاطر نوشتن اینا. این کالر رنگ هایلایتر تا میخوایی تغییر بده اریسر پاکش میکنه. دیگر قسمت اریز آل رنگ داخل که هر رنگ باشه پاکش میکنه. ارو دایجا ارو آپشن در قسمت نیست نه، اگر میخوای فعال بانش بسیار میمونش. ارو آپشن در قسمت باید بیاییم دیجا. دیگه چی داریم؟ دیجا سکرین هست. سکرین چه رنگ باشه؟ بلک سکرین یا واید سکرین. سکرین تا میتونیم یک رنگ برش بده. شو پرزنتر ویو، حالت پرزنتر رو میخوایی نمایش بگذاری، یعنی سلاید های تا میخوایی تغییر بده. next slide. این در چی نمیه خواه؟ اگر در سلاید شو شما پروژکتور داشته باشین این چیز در پروژکتور نمیه، تنها این در پروژکتور میه خواه. این میتونه بر شما اگر همکاری کنه که سلاید های تانه نوت اگر داشت تشریحات میخواستین بده از این استفاده کنید. بلک و ان بلک سلاید شو. بلاک است یا ان بلاک. بلک این سلاید شو رو میخوایی سیاه شو یا نش؟ زوم میخوایی بکنیش، کدام جاش میخوایی زوم کنی باید راست کلیک پس چپ کلیک زوم میکنه خود راست کلیک دوباره زوم میکشه باید. دیگه داریم سی آر سلایز، تمام سلاید ها رو میخوایی ببینی، این کدام سلاید میخوایی پرزنت کنی. فرض که سلاید معلومات در سلاید میخوایی رو برشان نمایش بدی. ایدیت میخوایی لیزر پوینتر و هایلایتر یا این کالر و دیگه جزئیاتش هم لازم بود. آخرین سلایدی که بود برم اینجا پلین ترانزیشن آمده می، اما در چی در اینجا نمایش داده نمیشه دیگه. چرا؟ هیچ جایی نیست که توش نمایش بده، اما در چی میایی؟ یه بخشی استاد بلا خودت هم از دستان نعمت تسلیم کردیم مجبور. متن تا میخواستی خورده بزرگ کنی از این قسمت متنایی که داشته باشی. متن مثلا چندم داشتیم، دوم داشتیم نه؟ میخوایی متنها را بزرگ کنی این قسمت میتونی متنای تا البته این متن در این قسمت میخواه نوت اگر داشته باشی. نوت از کجا آمده؟ این سلاید شو دیسپلی سیتینگ تنظیمات است. دیسپلی تان براتون تنظیم میکنه. سلاید پرزنتر ویو اند سلاید شو و دوپلیکیت سلاید شو یا دوگانه میخوای بسازیش. شو این اولش چی هست؟ اسواب پرزنتر ویو اند سلاید شو. اینجا پرزنتر ویو بر خودت میاد. سلاید شو به چی میره؟ پروژکتوری که میخوای سلاید شو. فرض که تخته سفیدی که داریم چیه؟ تخته پروژکتور هست و کیبلش به این کامپیوتر وصل است. این صفحه بر خودت میاد، اما سلاید شویی که قبلا ما میدیدیمش در کجا میاد؟ در پروژکتور میاد. میخوای جایش رو بدل کنی اینجا میتونی جایش رو بدل کنی. شو تسکبار رو میخوای ببینی، تسکبار رو فعال میکنی، همه خود غیر فعالش میگیری. از نو شروع میکنی رو میدونی ریستارت تایمر رو برات استارت میکنه و این استاپ میکنه تایمر.
این اسلاید شو ما را ختم میکنه. بریم در قسمت دیگه چی داریم؟ all show slides. کدام سلاید ها نشان بده؟ تمام شه یا از سلاید مشخص؟ از چند تا چند؟ کستم ویو، اگر کستم ویو داشتیم دیگه کستم ویو میاد. کستم ویو چی میشه؟ میاد. ما پاک کردیم دوباره نه کستم ویو خدا. ادوانس سلایدز، سلاید های پیشرفته اگر داشتیم دلخواه باشه یا یوز تایمینگ اف پرزنت. اگر از تایمینگ ها استفاده کردیم ما ادوانس سلاید کجا داشتیم؟ یعنی ترانزیشن اینجا ادوانس سلاید داشتیم نه؟ تایمینگ دیجا هست نه؟ اگر از تایمینگ کار گرفته بودین شما اونجا چه شود؟ تایمینگ بیاید یا که از تایمینگ استفاده شود که دلخواه، یا از تایمینگ یا دلخواه. مالتیپل مانیتور، چندین اسکرین اگر داشته باشی، چندین اسکرین چه حالت باشه؟ پرایمری مانیتور از کدامش باید سلاید شو بر پرزنت شود؟ اتوماتیکی از پرایمری مانیتور طبعا کدام مانیتور است؟ مانیتور کامپیوتر خودتان است. چرا پرایمری به اولیه میگه نه؟ اتوماتیک میمانه که هر پروژکتور بیرونی اگر بود دو برای خوب دارد. رزولوشن اگر کیفیتش را خواستین تغییرات بیارین این تغییر نمیخواد. مثلا اسکرین تان اسکرین دیگه هست، یعنی پرایمری گرفتیم کیفیتش چی باشه؟ 640 در 480 یا به اینا هیچ چیز بید fastest lowest fidelity هست. یعنی سرعت اسلایسر چی هست؟ بالا هست اما کیفیتش چی هست؟ پایین هست. هیچ چیز سرعت اسلایسر پایین هست اما کیفیت محتویاتش بالا هست. چرا؟ 1280 در 1024 پیکسل در یک نقطه جا میشه. یوز کردن رزولوشن فیلم میگیریم یا یکی از پرزنتر ویو استفاده میکنیم. یوز پرزنتر ویو. هاید سلاید هاید میکنی، کلیک میکنی هاید میشه. فعلا سلاید چی است؟ هاید است. F5 بدن. سلاید اول نیست دیگه. سلاید چندم است؟ دوم. چرا؟ سلاید اول پنهان است. نو تایتل و خودش چی است؟ هاید است. دوباره میخواید دوباره. ریهرس تایمینگ به عقب برگردان. چی میکنم؟ تایمینگ اول میاد قسمت میتونی استارتش کنی. اگر این رو کلیک کردی نکست میشه سلاید و هر کدامش تایمینگش میخوای ببینی. اینجا تایمینگ هیچ کدامش نداره نه؟ حالا چی شد؟ تایمینگی شروع شد. ریزیوم ریکارد چی کن؟ ادامه پیداش کن. نمیخواستی دوباره قیدش میکنی. ریکاردینگ چی شد؟ حالا شد. نه صدا رو میخوای ثبت کنی یا خیر؟ فرض کن ما یک حذف فعلا نه؟ ما گپ زده رایستیم چی میشه؟ ریکارد میشه. مثلا ریکارد سلاید شو اینجا دوباره برای ما باید چه کش؟ ریکاردش کن. از آغازی که ما سلاید شو میکنیم ریکاردش کن. استارت ریکاردینگ این سلاید شو که استارت میشه صدای ما ریکارد شده میردهش. این تایمر چی شد؟ شروع شد. 4 5 اینا نکست سلاید میگیم برش. سلاید بعدی دوباره تایمر به هر کدامش چه میشه؟ ست شده میره. ریکاردینگ ریزیوم ریکاردینگ میگیم دوباره استاپ. ویر بسته میکنیم. سلاید شوی ما رو بسته میکنیم. حال بیده تنظیمات سلاید ها ببین. اینجا خود تنظیم کردی. در یک قسمت 10 ثانیه وارد شده که ناشد 10 ثانیه 5 ثانیه شده. اینا هر کدامش تایمر داشت گرفته. دو تا رو ما سلاید شو کردیم تایمر داشت. سلاید شو اگر چی داریم؟ پلی نریشنز اگر صدا لیزر و اگر صدای چی بود؟ نریشن ریکارد اگر کرده بودین صدا یا صدایی که از بیرون آورده بودین صدای ماوس صدای کیبورد از چیشه اونا رو ریکارد کنه. یوز تایمینگ چیش که اضافه استفاده که وقت از منظورش هست. شو میدیا کنترل اگر ما مثلا از صدا استفاده کرده بودیم انسرت گفته بودیم اودیو نه. اگر اودیو آورده بودیم اودیو آن مای پی سی فرض که اودیو آوردیم این رو ما نشان میدانه. شفت 5 میم از این سلاید ببین این کنترل شما نشان میده. میخوای ببینیش یا نبینی را
این میخوای ببینی یا نبینی. اگر نمیخواستی ببینی این غیر فعال میمونی. پنج میزن. ببین حال کنترلش نیست. کنترلش هست؟ نیست. دیگه چی میه؟ بارش میه نه؟ نمیه. فقط علامتش هست که هست اما کنترل کرده نمیتونیش دیگه نه؟ فرق کاره ببین. حال کلیک کردی زمان مکس میکنی کنترلش چی بشه؟ نه. کلیک میکنی ببین. اما در حالتی که غیر فعال باشه اون نشان نمید. و کدام مانیتور باید استفاده شد؟ پرایمری یا اتوماتیک و یا از پرزنتر ویو میخوای استفاده کنی. از حالت پرزنتر ویو میخوای استفاده کنی اگر اسکرین جداگانه داشتی. اگر اسکرین جداگانه داشتی از چی استفاده کنی؟ از پرزنتر ویو.